سلام بچه‌های عزیز. امروز میخوایم شعر نشانه نون رو با همدیگه بخونیم و یاد بگیریم. نرگس کوچک باغ زیباترین گلم شد. گرمی نان سفره صبحانه صبحم شد. نقاش اگه اینجا بود رنگ می آورد به سفره. نیلوفر آبیم مهمون سفرمونه. نیلبک کوچکم نغمه خوش میزنه. درخت نخل خرما همسایه خونمونه. خدا رو شکر نهالم زده برام جوونه. منتظر شعرهای بعدی باشین. خدا نگهدارتون.